هیچ گاه غمگین نشو. روح بلند باش. دوستی عزیز، زندگی مانند یک سفری پر از رنگ هست. گاه آفتابی، گاه ابرناک. وقتی مشکلات مثل باران به سرت میریزد و دلت میخواهد غمگین شود، یاد کن که پس از هر طوفان آسمانی صاف و روشن پیدا می شود. هر یک دشواری یک درسی نو است که تو را قوی‌تر و خردمندتر می کند. هیچگاه روحت را پست نکن. با امید، صبر و اراده پیش روید، چون که تو در این راه تنها نیستی. دوستان، عائله و ایمان تو همیشه باد تویند. به خود باور کن، به آرزوهایت و به راه خود. خدا همیشه با آنهایی است که صبر میکنند و مبارزه میبرند. تو قدرت داری که راه خود را روشن کنی. زندگی یک تحفه زیبا است. پس آن را با غمگینی پر نکن. با تبسم به آینده نگاه کن، چون که هر صبح یک امکانیت نو برای خوشبختی است. غمگین نشو دوستی من. تو برای پیروزی آفریده شده ای. دوستان عزیز، ویدیو پسند آمد؟ ابونه شوید، لایک گذارید و با دوستان مبادله کنید.